آرد و بریز تو آب جوش، از نتیجه شگفت زده میشی. با اکوکوک همراه باشید. توی یه تابه بزرگ 600 میلی لیتر آب میریزیم، روی حرارت میذاریم و دربو میبندیم تا به جوش بیاد. وقتی به جوش اومد، یه قاشق غذاخوری شکر، یه قاشق چایخوری نمک، یه قاشق غذاخوری روغن زیتون میریزیم. حرارت رو خاموش میکنیم و 2 پیمانه آرد میریزیم. برامون جالبه که بدونیم از کدوم شهر یا کشور برنامه ما رو میبینید. حرارت رو دوباره روشن میکنیم. سریع هم میزنیم. اگه هنوز عضو کانالمون نشدی، دکمه سابسکرایب رو بزن تا آموزش‌های بعدیمون رو از دست ندی. خوب تفت میدیم تا به صورت یه خمیر یک دست در بیاد. چند دقیقه روی حرارت زیر و روش میکنیم. خمیر رو با کمک کفگیر یا لیست توی تابه باز میکنیم و خوب هم میزنیم. 2-3 دقیقه به این حالت تفتش میدیم. از روی حرارت برمیداریم و توی یه کاسه بزرگ میذاریم. خمیر رو مثل ویدو باز میکنیم تا از حرارت بیفته و خنک شه. وقتی خنک شد، روی سطح کار رو آرد پاشی میکنیم. خمیر رو میذاریم و یه قاشق چایخوری بیکینگ پودر بهش اضافه میکنیم. حالا خوب ورز میدیم تا زمانی ورز میدیم که خمیر نرم و یک دستی به دست بیاد. حالا روی خمیر رو دوباره کمی آرد میپاشیم و وردنه میکشیم. خمیر رو نازک به صورت مستطیل باز میکنیم. مقداری کره به دمای محیط رسیده رو با کمک براش روش میمالیم. همه جای خمیر رو کره میزنیم. هر چقدر این خمیر رو بیشتر باز کنید و نازک‌تر باشه، نتیجه خیلی عالی تری داره. حالا از گوشه شروع میکنیم به رول کردن. تا انتها میریم و در آخر ته خمیر رو برمیگردونیم روش. شروع میکنیم لبه خمیر رو با نوک انگشتا به هم میچسبونیم تا باز نشه. برای درست کردن یک غذای فوری و در عین حال خوشمزه نیازی به دستور پیچیده و مواد خاص نداری. با اکوکوک میتونی غذاهای جدید و با مواد خیلی ساده‌ای که توی هر خونه‌ای پیدا میشه به راحتی درست کنی. حالا خمیر رو به قطعات مساوی تقسیم میکنیم. من به 16 قسمت مساوی در آوردم. اما برای داشتن نتیجه خیلی تردتر میتونید 32 قسمت کنید. و یا اگه فکر میکنید زیاده، میتونید نصف مواد رو برای درست کردن خمیر استفاده کنید. حالا دوباره روی سطح کار آرد پاشی میکنیم و هر قسمت رو با وردنه نازک باز میکنیم. من برای مواد میانی از ترکیب مقداری جعفری ریز خرد شده و پنیر رنده شده استفاده کردم. اگه قبل از بستن خمیر آرد بهش چسبیده بود، کمی بتکونید تا جدا شه. بعد هم لبه های خمیر رو از 2 طرف به هم میاریم و با فشار به هم میچسبونیم. اگه دیدید با رول کردن از هم باز میشه، یه سمتش رو با فشار به هم بچسبونید تا باز نشه. همه رو به همین صورت آماده میکنیم. اگه هنوز عضو کانالمون نشدی، دکمه سابسکرایب رو بزن تا آموزش‌های بعدیمون رو از دست ندی. اگه دکمه کنارش هم بزنی، به محض آپلود ویدئوی جدید ازش باخبر میشی. داخل سینی فرک کاغذ روغنی انداختیم، با فاصله میچینیم.
یه دونه زرده تخم مرغ که با یه قاشق روغن مایع مخلوط کردیم و یک دست شده رو روی سطح تمام خمیرها میمالیم. بعد هم مقداری کنجد روشون میپاشیم. داخل فر از قبل گرم شده با دمای 185 درجه سانتیگراد یعنی 365 درجه فارنهایت به مدت 25 تا 30 دقیقه میذاریم طلایی و کاملا برشته بشه. این پیراشگیری خوشمزه رو میتونید به جای فر داخل روغن هم سرخ کنید. اگه سرخ میکنید روشون دیگه زرده و کنجد نزنید. حالا بریم یه رول خوشمزه سیب و دارچین درست کنیم که فوق العاده خوش عطر و طعمه. اول از همه 270 گرم آرد سفید رو توی کاسه بزرگ میریزیم. بهش 25 گرم شکر، نصف قاشق چایخوری نمک و یه قاشق غذاخوری خمیر مایع اضافه میکنیم و هم میزنیم تا کاملا یه دست شه. حالا 130 میلی لیتر شیر ولرم اضافه میکنیم. یه دونه سفیده تخم مرغ هم میریزیم. زرده رو برای آخر کار نگه میداریم. اول با قاشق کمی هم میزنیم تا ترکیب شن و بعد با دست شروع میکنیم به ورز دادن. حواستون باشه که شیر به هیچ عنوان نباید رو به داغی باشه، فقط باید گرم باشه. بهش یه قاشق غذاخوری کره نرمی که به دمای محیط رسیده هم اضافه میکنیم. 10 دقیقه ورز میدیم تا خمیر نرم و یک دستی داشته باشیم. اواسط کار اگه دیدید خمیر به دستتون میچسبه آرد اضافه نکنید. خمیر با ورز دادن و استراحت چسبندگیش از بین میره. اگه بیش از حد آرد اضافه کنید ممکنه خمیر مایع عمل نکنه و در نهایت سفت شه. خمیر رو یک چونه میکنیم و توی کاسه تمیز میذاریم و روش هم با پلاستیک میپوشونیم. اجازه میدیم 1 ساعت توی دمای محیط استراحت کنه تا حجمش 2 برابر شه. توی همین حین میریم که سیب هامون رو آماده کنیم. 2 عدد سیب احتیاج داریم. میتونید از هر نوع سیبی استفاده کنید. پوست میگیریم و 4 قسمت میکنیم و قسمت سفت وسط و هسته ها رو جدا میکنیم. دوستان اگه اولین بار از خمیر مایع استفاده میکنید و تجربه قبلی در موردش ندارید، حتما در قسمت دیسکریپشن نکات کوچیک اما بسیار کلیدی و مهم در این رابطه رو مطالعه کنید و سپس شروع به درست کردن خمیر کنید. بعد توی تابه با قسمت درشت رندشون میکنیم. بهش 1/4 پیمانه شکر اضافه میکنیم. من شکر قهوه‌ای ریختم اما شما میتونید از شکر سفید هم استفاده کنید. ترکیبشون میکنیم و روی حرارت میبریم. هم میزنیم تا شکرها ذوب و کمی کاراملی شن. وقتی آبش کامل کشیده شد بهش نصف قاشق چایخوری دارچین و کمی جوز هندی اضافه میکنیم. دقت کنید که مقدار جوز هندی خیلی باید کم باشه چون هم طعمش خیلی غالب میشه هم مصرف زیادش خطرناکه. در حد نوک قاشق چایخوری کافیه. وقتی اضافه کردیم یه هم میزنیم و حرارت رو خاموش میکنیم و اجازه میدیم تا خنک شه. میریم سراغ خمیرمون. حسابی پف کرده و خمیر مایع عمل اومده. پف خمیر رو میگیریم. روی سطح کاری که آرد پاشی کردیم میذاریم. و با وردنه به شکل مستطیل باز میکنیم. یه قاشق غذاخوری کره به دمای محیط رسیده و نرم شده رو کاملا همه جای خمیر میمالیم. مواد سیب که خنک شده رو روی خمیر میریزیم. با لیسک یا قاشق کاملا یک دست پخشش میکنیم.
کمی از لبه های خمیر رو بذارید خالی بمونه تا در انتهای رول کردن بتونیم به هم بچسبونیمشون. حالا از یه طرف شروع میکنیم به رول کردن خمیر. خیلی آروم جمع میکنیم. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. انتهای خمیر رو با فشار میچسبونیم تا باز نشه. حالا با کمک یه نخ یا چاقو برش میزنیم. با نخ خیلی راحت تر برش میخوره. من به 13 قسمت مساوی تقسیم کردم چون ظرف مورد نظرم برای این تعداد مناسب بود، اما شما میتونید تعدادش رو بیشتر کنید. توی ظرف مورد نظر که چرب کردیم با کمی فاصله میچینیم. روشو با دستمال میپوشونیم و اجازه میدیم 15 دقیقه استراحت کنه تا دوباره پف کنه. حالا زرده تخم مرغی که کنار گذاشته بودیم و با یه قاشق شیر داخل یه کاسه کوچیک مخلوط میکنیم تا کامل یه دست شه. و بعد با کمک براش به آرومی و جوری که پف خمیرها نخوابه روشون میمالیم. داخل فر از پیش گرم شده با دمای 175 درجه سانتیگراد یعنی 350 درجه فارنهایت به مدت 20 الی 25 دقیقه میذاریم تا بپزه و روشون هم طلایی قهوه‌ای شه. بفرمایید اینم از رولای دارچین و سیب بسیار خوشمزه و پنبه‌ایمون که کنار یه چای به عنوان عصرونه یا صبحونه خیلی میچسبه. درست کنید و حتما نظرتون رو برامون بنویسید. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.